پاکستان کشوری با 220 میلیون جمعیت که دارای 4 ایالت با فرهنگ‌ها و اقوام مختلف است. هر ایالت در کنار فرهنگ خود دارای تولیدات صنایع دستی خاصی است. جیسے 40 کیلومتر آگے جاتے جائیں. همانطوری که در پاکستان بعد از طی 40 کیلومتر مسافت فرهنگ و گویش تغییر می‌کند، صنایع دستی نیز متنوع است. تنوع در صنایع دستی پاکستان زیاد است. از قالی و گلیم بافی ایالت بلوچستان گرفته تا معرق کاری روی چوب در منطقه خیبر پختونخوا. من کار روی چوب را از پدر بزرگم یاد گرفتم و از این طریق ضمن معرفی فرهنگ منطقه خودم درآمد خوبی هم دارم. این قالی دستباف هنر دست مردم بلوچستانه و مشتریای زیادی در خارج از کشور داره. صنایع مسگری نیز معرف ذوق و هنر مردم ایالت سند است. همه اینها صادراتی است و حاصل تلاش شبانه روزی هنرمندان ایالت سند برای معرفی هنر صنایع دستی پاکستان به دنیاست. تولیدات ما به ژاپن، چین و برخی از کشورهای اروپایی نیز صادر می شود. به خاطر هنری که داریم این محل به صورت رایگان از سوی دولت در اختیار ما قرار گرفته است. مسئولان پاکستانی نیز تلاش دارند تا با حمایت از هنرمندان ضمن ایجاد اشتغال پایدار زمینه ارزآوری از طریق صادرات صنایع دستی را فراهم کنند. ما در تلاشیم تا با برگزاری نمایشگاه‌های بین‌المللی و برندسازی صنایع دستی کشورمان زمینه رونق صادرات و دسترسی هنرمندان پاکستانی به بازارهای جهانی را فراهم کنیم. تولید محصولات صنایع دستی یکی از اصلی ترین منابع درآمدزایی مردم در پاکستان است. دولت نیز در تلاش است تا با ساماندهی صادرات صنایع دستی ضمن شکوفایی این هنر کهن به صادرات این کشور نیز کمک کند. پیمان رحمانی، خبرگزاری صدا و سیما، اسلام آباد.